در این ویدیو به معرفی و بررسی یه ابزار پیشرفته خواهیم پرداخت که به طور دینامیک مناطق اشباع خرید و فروش رو بر اساس هوش مصنوعی محاسبه و در تشخیص سیگنال‌های دقیق و هوشمند برای ورود و خروج از بازار میتونه بهتون کمک کنه. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو از دست ندین و تا آخر با بنده همراه باشید. سلام، من علیرضا هستم و اینجا کانال گلدن تریدینگ سیستم. خیلی خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از سری آموزش اندیکاتور و استراتژی های معاملاتی تریدینگ ویو. اندیکاتوری که در تصویر مشاهده میکنید یه ابزار معاملاتی پیشرفته هست که شاخص قدرت نسبی روند یا همون RSI رو با تکنیک های هوش‌مندی ماشین لرنینگ ترکیب میکنه تا مناطق اشباع خرید و فروش رو به صورت دینامیک تعیین کنه. این اندیکاتور نوین بدون تأخیر با شرایط بازار سازگار میشه و ابزاری قدرتمند برای معامله‌گران ارائه میده تا با دقت بیشتری نقاط بهینه برای ورود و خروج از معاملات رو شناسایی کنند. اصلی ترین جزء اندیکاتور این خط هست که بهش RSI لاین گفته میشه و در محدوده 0 تا 100 نوسان میکنه. اندیکاتور همونطور که اشاره کوتاهی بهش داشتیم دارای دو آستانه خرید و فروش هست که به صورت دینامیک محاسبه و نمایش داده میشن. این اندیکاتور با استفاده از تکنیک های هوش‌مندی ماشین لرنینگ آستانه های اشباع خرید و فروش رو محاسبه و به جای تکیه بر آستانه های ثابت RSI مقادیر تاریخی RSI رو به 3 خوشه تقسیم میکنه تا به طور هوشمندانه آستانه ها رو تعیین و با شرایط بازار تطبیق بده. به هر حال با این کار 3 ناحیه تفکیک شده رو میتونیم در اندیکاتور مشاهده کنیم: ناحیه اشباع خرید، ناحیه اشباع فروش و ما بین این دو ناحیه. اندیکاتور بر اساس محل قرارگیری خط RSI میاد و این خط رو به 3 رنگ مجزا نمایش میده. اگه خط RSI بالاتر از آستانه خرید باشه خط RSI به رنگ سبز نمایش داده میشه. اگه خط RSI پایین تر از آستانه فروش باشه خط RSI به رنگ قرمز نمایش داده خواهد شد و اگر هم خط RSI بین این دو محدوده قرار داشته باشه به رنگ خاکستری نمایش داده میشه. حالا از این رنگ بندی RSI میتونیم وضعیت بازار رو متوجه بشیم. یعنی اگه خط RSI سبز باشه نشون دهنده وضعیت صعودی بازار هست، اگه خط RSI قرمز باشه نشون دهنده شرایط نزولی بازار هست و اگر خط RSI به رنگ خاکستری نمایش داده بشه نشون دهنده یه وضعیت خنثی یا فاز تثبیت هست. باز از این خطوط میتونیم برای دریافت سیگنال های خرید و فروش هم استفاده کنیم. سیگنال خرید زمانی صادر میشه که RSI از آستانه خرید عبور کنه که نشانه ای از مومنتوم صعودی هست. سیگنال فروش بالعکس زمانی صادر میشه که RSI از آستانه فروش عبور میکنه که نشانه ای از مومنتوم نزولی خواهد بود. این سیگنال ها دوستان به علت اینکه آستانه ها به صورت دینامیک تنظیم میشن تا شرایط بازار رو بدون تأخیر منعکس کنند، به همین دلیل از سیگنال های ثابت RSI قوی تر و قابل اعتمادتر هستند. ضمناً اندیکاتور هنگامی که سیگنال های خرید و فروش بر اساس معیارهایی که خدمتتون عرض شد رو در چارت مشاهده کنه قابلیت صدور آلرت رو داره که میتونید تنظیمش کنید. اینکه از مابقی قابلیت های RSI با این اندیکاتور هم میتونیم کار کنیم یا نه رو طراح اندیکاتور بهش نپرداخته. البته یه مقدار صافی یا تأخیر هم به RSI اضافه شده که در ادامه ویدیو بهش میپردازیم. شاید به همین علت بحثی دربارش نشده، ولی اگه دوست داشتین که به صورت کاملا اصولی با اندیکاتور RSI آشنا بشین و نحوه کار باهاش رو یاد بگیرین، پیشنهاد میکنم ویدیوی شماره 19 از دوره آموزش گام به گام تحلیل تکنیکال که لینک ویدیو رو براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم رو پس از پایان این ویدیو حتما مشاهدهش کنید. با مشاهده این ویدیو قطعاً بهتر میتونید با اندیکاتور RSI ارتباط برقرار کنید و سیگنال های معاملاتی مناسبی رو تشخیص بدین.
بگذریم. برای انداختن اندیکاتور روی چارت باید وارد سربرگ ایندیکیتورز بشیم. در تب سرچ بار عبارت ماشین لرنینگ RSI رو وارد کنیم. این اندیکاتور هست که توسط بک‌کوانت طراحی شده. قبل از اینکه بخوایم به قسمت تنظیمات اندیکاتور بپردازیم، میخوام ازتون درخواست کنم که اگر فکر میکنید اندیکاتور یا ویدیو مناسب هست، لطفاً ویدیو رو لایک کنید. اگر هم دوست دارین با جدیدترین ابزارها آشنا بشین و نحوه کار باهاشون رو یاد بگیرین، پیشنهاد میکنم کانال خودتون، کانال گلدن تریدینگ سیستم رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید بهتون اطلاع داده بشه. بسیار خوب، قسمت اول مربوط به تنظیمات RSI هست. گزینه اول سورس RSI رو مشخص میکنید. گزینه بعدی هم پریود RSI رو تعیین میکنید. اندیکاتور دوستان اگه تیک این گزینه فعال باشه، با توجه به میانگین های متحرکی که در این کشو قرار داده شده میاد و یه مقدار صافی یا تأخیر رو به RSI اضافه میکنه که در واقع داره با این کار نویز های ریز بازار رو فیلتر میکنه. ولی اگه تیک این گزینه غیر فعال باشه، الان دقیقاً RSI سنتی رو بر روی چارت دارین مشاهده میکنین، ولی اگه تیک این گزینه فعال باشه، یه مقدار صافی یا همون تأخیر رو به RSI اضافه میکنه. حالا در این قسمت نوع میانگین متحرک رو مشخص میکنید. در گزینه اسموتینگ پریود در واقع پریود میانگین متحرک رو تعیین میکنید. حالا اگه نوع میانگین متحرک بر روی آلما قرار داشته باشه، در این قسمت باید بیاین و پریودش رو تعیین کنید. دو قسمت بعدی مربوط به تنظیمات آستانه های خرید و فروش هست. در این گزینه مقدار ماکسیموم و مینیموم برای شناسایی آستانه ها رو تعیین می کنید. همچنین گام ها رو هم مشخص می کنید که در نهایت ماشین لرنینگ از این اطلاعات برای تعیین آستانه ها استفاده می کنه. در قسمت بعدی هم مشخص می کنید که چه تعداد کندل برای تعیین آستانه ها اندیکاتور باید در نظر بگیره. بهتر دوستان این گزینه ها دستکاری نشه، چون محاسبات اندیکاتور پیچیده هست. در نهایت تیک این گزینه رو اگه غیر فعال کنید، دیگه آستانه ها رو اندیکاتور بهتون نمایش نمیده. گزینه بعدی هم اگر تیکش فعال باشه، میاد و بر اساس رنگ خط RSI رنگ کندل ها رو تنظیم میکنه. یعنی اگر خط RSI سبز باشه، رنگ کندل ها رو یه مقدار سبز میکنه. اگه خط RSI قرمز باشه، رنگ کندل ها رو یه مقدار قرمز قرار میده. آخرین گزینه ای هم که در قسمت تنظیمات اندیکاتور داریم و به نظرم مهمترین قابلیت اندیکاتور هم به حساب میاد، حالت مولتی تایم فریم اندیکاتور هست که میتونید تنظیم کنید RSI تایم های بالا رو در تایم فریم جاری اطلاعاتش رو بهتون نمایش بده. انشالله که براتون مفید باشه. رو قله میبینم دوست من.